خب اینجا خیابون باپامایون پر از رستوران و به قولی جاهایی که میان شبا غذا میخورن و تا دیر وقت هم باز اکثرا. و الان خب تایمی نیستش که بخوام یه مرخواب بخواد بگذره. اینجا کلی شلوغ میشه و کلی آدم میاد. حالا جلوتر باز هستن تک و توک جایی که بازه. شمس العماره اول ساختمون بلند طبقه مسکونی ایرانه زمان ناصرالدین شاه. آره که ناصرالدین شاه میره حالا کشورهای خارج وقتی میبینه که میشه ساختمان‌های بلند ساخت، حالا این تو ذهنش میاد که میشه همچین کاری کرد، میاد و تو تهران هم در کاخ گلستان آره که بعد کاخ گلستان هم میسازه. بسیار عالی. ما الان تو کوچه مرویه. کوچه مروی. برای چی این کوچه مروی؟ از سالهای قبل بورس لوازم آرایشی و شکلات‌های خارجی و اینها. درست. هر تیکش در واقع یک بورسیه. اینجا معروف ترین فلافلی تهران رو داره به نام فلافل مروی. فلافل مروی که خیلی اولین فلافل کشور تهران نمیشه. حالا نمیدونم واقعا آره معروفه دیگه. آره حالا خودش که نوشته اولین فلافل تهران، ولی خیلی جاهای تو جای دیگه تو تهران یا حتی شهرهای دیگه یه شعبه مثلا این راه اندازی میکنن میگن این شعبه فلافل مرویه. یعنی اینجوری واسه خودش یه برند شده. بریم تو خود مروی رو هم ببینیم. این خیابونی هم که اومدیم سنگفر چی بود اسمش؟ ناصر خسرو. ناصر خسرو رو میایم پایین‌تر، بعد رسیدیم به خیابون مروی. فلافلاش هم بگیر. این هم یکی از معروف‌ترین فلافل‌های تهران. ما تست نمی‌کنیم ولی خب خوشمزه است حتما. هاتدوگاه همینجوری آدم صدا میکنه. اینجا لوازم آرایش و شکلات‌های خارجی، حالا جنس‌های خارجی زیاده. کوچه مروی. خدای قدم زدن تو این کوچه‌های قدیمی، حالا بازار اینا، حالا خریدم نکنید خیلی لذت داره وقتی میایین میبینید اون پرجنب و جوشه، بعد مردم میان میرن. به نظر من حال خوبی به آدم دست میده. همه برندار هم داره. اکثر برندار هم دارن. خیلی از اونایی که کار آرایشی تو تهران انجام میدن سالن و اینها از اینجا خریده شده. حتی احتمالا شهرستانی هم آرایشی. آره واقعا طبیعتا اینجا خریده. میاد برای یه لحظه اومدن. این مغازه خارجی. این شبیه مغازه ترکیه سفارباد.
مسجد قدیمیه درسته؟ این در و آجوری مثلا که آدم یه حسی میده. ولی محله در واقع مسکونی تهران بوده به نام اودلاجان که الان هم حالا یه سری بازسازی و اینها کردن. این طاقی‌های زیبایی که می‌بینید جلوتر می‌ریم، اینجا خیابون پامناره که ببخشید پاچناره. آره اینجا ظاهرا درختای چنار بزرگی داشته. وقتی می‌خواستن قرار بذارن میگفتن بیا پای چنار. بعدها دیگه به مرور زمان شده پاچنار رو منطقه در واقع جنوب بازار هم ما پامنار رو داریم. یا به قول یزدی‌ها منار. پای منار هم یا پای منار هم اینها قرار می‌گرفتن، بهشون میگفتن پامنار. پامنار و پاچنار هم دو تا از محله‌های در واقع صنعتی بازار. بسیار خیلی هم خوشگله واقعا. خیلی خوشگله. بورس تلق و شیشه و نمیدونم. درست. و حالا وارد محله مغازه‌ها بسته است دیگه. جمعه بسته است. این همه مغازه. آره. نه الان میریم وارد پاساژ میشیم که در واقع میشه اصل اودلاجان. خسته نباشی. میشه فیلم بگیرم؟ راحت باشید. دست شما دارم. کارگاه ساعت سازی خیلی قدیمی و شیک اومدیم. سالن بزنی؟ توی کافه یه قسمتی بالای اون پنجره هست، میخوام کلا ساعت بزنم. میخوام انواع ساعت‌های قدیمی و جدید و اینها. حالا این چوبی هم یکی از اونها میتونه باشه. ولی همه ساعت دیواری وارد. یکی شما انتخاب کنید. با سلیقه شما انجام بدید. این قشنگه، این قشنگه، حتی بغل بازار بالا هم میریم که بازار اودلاجان. چه خوشگله واقعا. اودلاجان اولین منطقه مسکونی در تهرانه دوستان. حالا در جریان باشید. اینم بازارچش که چقدر خوشگل و زیباست واقعا. سنتی و قدیمی. صنایع دستی. اینم میخوره کافه باشه. آره کافه است. درست. خب جای شما خالی اومدیم اینجا. یه عادلی کافه بود. عادلی کافه. عادلی میدونی خوشنام دیگه. درست. خوشنام. آره امریکانو سفارش دادیم. این چیه؟
این کادایف پسته است. کادایف پسته و کازاندیبی میشه گفت تهدیگ. ته قابلمه. آره بخاطر اینکه اینجا چه خورده تهدیگ شده بهش میگن کازاندیبی. با نشاسته و اینها درست میکنن، شیر و تخم مرغ. درسته. خیلی کافه شیک و ترتمیز و خوشگلی هستش. متشکرم. بچه‌ها ما اومدیم بازار تهران. امروز جمعه است. روزای عادی که خب انقدر اینجا شلوغه که اصلا نمیشه راه رفت. البته امروز هم شلوغه ولی جمعه ها اینجا دست فروش ها خیلی زیادن. داخل بازار که تعطیله. آدم ها به خاطر خرید از دست فروش ها میان و شلوغه. البته نه به شلوغه روز عادی ولی بازم شلوغه. همطور که میبینی پر دست فروشه. یه سری مغازه‌های کنار خیابون هم بازن ولی مغازه‌های داخل بازار بسته است. بچه این هم که رستوران مسلمه. ببین همیشه جلوش کلی صفه خب ولی اینجا رو نه کنید. اینم جلو کباب مسلمه که خب خیلی معروف شده و همیشه جلوش صفه، یعنی یه صف وحشتناک طولانیه که من فکر کنم آدم هوای هم صفه میان، یعنی انگار لذت میده چون صفه بمونن ولی واقعا ارزش نداره اون همه صف وایسی. کیفیتش مثل قبل نیست به نظرم. خرداد کافه گلستان، ایستگاه آخر از بازار شلوغ تهران. خیلی خسته کننده شد واقعا، شلوغی تمامی نداره تو این تهران. اومدیم کافه گلستان، قیمت ها رو ببینیم. برای هر بخشی قیمت داره، حالا همه رو میتونی نبینی، میتونی قسمتش رو ببینی، به خودتون رفت داره. بعد حالا صف وایسیم ببینیم چه جوریه. با همین دستگاه هم بیا اینجا بعد اینا بگیم. خب بخش اصلی بگیریم میبینم درسته؟ خب ثبت باید بزنم یا نه بازم باید بزنم؟ بزنم تخت مرمر بزن وایسا. امارات امتحان نگارخانه وقت بادگیر عکاسخانه تو کار نمیکنم چیز ضربی این چه هست شد؟ 180 تومن. خب درودی دوباره. ما اومدیم کاخ گلستان. ما حالا همه رو انتخاب نکردیم چون یه سری جاهاش خب فکر کردم جذابیت نداره، نمیدونم، ولی چیزایی رو که انتخاب کردیم یه دونه تالار اصلیش بود با چی؟ ایوان مرمر، عکاسخانه. اینو رو انتخاب کردیم. محوطه کلیشه. حالا باز داخل هم میریم بهتون نشون میدیم. به نظر که جذاب میاد چون بالاخره کاخایی که ما رفتیم، ما کاخ سعدآباد رفته بودیم، خب خیلی خوشگل‌تر بود. محوطه کاخ سعدآباد خیلی بزرگتر از این بود ولی حالا اینجا رو هم ندیدیم، نمیدونم. بریم ببینیم چه شکلیه.
تالار اصلی اینجا چرا شلوغه؟ شما وسایل رو نگاه کن با این همه وسیله یعنی تولید محتوا در حد لالیگایی داریم براتون میکنیم. من نگاه کنید ویدیوها رو، لایک نکنید، سابسکرایب نکنید، واقعا همه این زحماتون ما رو به فنا میدیم. چند رنگ نگاه خوشم بذار اصلا میکنم این هم شمس العماره است دیگه، اولین ساختمون مسکونی ساختمون ولی برج، حالا به اصطلاح طبقه ای هم زدن، تهران بوده. شمس العماره. خانومه رو لباس خانومه هم قاجاری پوشیده. آره اومدیم موزه بعدیش عکاس خانه. عکس خانوادگیشونه. بریم ببینیم به چه شکلیه دیگه. خوشتیپ اینا زناشون شبیه مردان درست، یعنی فرقی نداره. این زنان ها کنید خدا وکیلی. این از این چیزا بوده، خاجا بوده احتمالا واقعا بوده. ببین من اون اندرون میشه.
همشون توپلن. پسره به خدا، اینا خیلی هاشون پسر بودن. خدای همشون پسرن، دو سه تا اصلا پسر واقعا. سیاه‌پوستم داشتم. خب عمارت تخت مرمر، ببین اینجا به چه شکلیه. خب خوشگله، خیلی خوشگله. چه ستونایی داره. نه اینو تخت مرمر. خب دوستان خسته نباشید. مرسی. خسته نباشید شما هم که با ما همراه بودین. ما الان کاخ گلستان هم رفتیم گشتیم. عرضم خدمت شما که چند تا، البته میگم اون جایی که خیلی خوب بود مثلا تالارستری رو دیدیم، نمیدونم سنگ مرمر رو، بعد دیگه عکاسخونه‌اش خیلی خوب بود به نظرم. جای دیگه شو حالا واقعیتش اینه که خب خیلی مثلا حالا احساس کردم رفتیم نسبت به مثلا کاخهای دیگه نرفتیم و بعد دیگه تایم هم محدودیت تایمی هم داشتیم، ولی در کل خسته هم هستیم. آره تموم میشه اینجا و این که همین یه حرفی حدیثی نظری. مرسی واقعا همراهمون بودین. ولاگ تهران گردی امیدوارم که خوشتون اومده باشه. به ما که خیلی خوش گذشت. خیلی داریم چیز کنیم. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. آره. اگر دوست داشتین معرفی هم بکنید. و به همون نظراتتون رو تو کامنت نظراتتون هم بگین. واقعا این سبک ولاگ گردی و بیشتر اگر شهرتون هم حالا هر شهر که هستین اگر جایی داره برای دیدن یا بخواین در موردش بخواین ولاگی چیزی تهیه کنیم میتونید به ما پیشنهاد بدین. تو کامنت ها به قولی نظراتتون رو بگید که ما هم در جریان باشیم، که چون ما هدفمون اینه که کل ایران رو نشون بدیم، جای خوبش رو نشون بدیم. حتی اگر روستا هست، حتی اگر چیزای خیلی ساده ایه ولی خب میشه نشون داد رو به اصطلاح به ما بگین که ما خوشحال میشیم باشیم و میاییم دعوتمون کنیم. آره اصلا هدفمون اینه بیایم خونتون. آره خونتون هم که نه. آره اذیتتون نمیکنه. مرسی همراه ما بودین دوستان. زنگولک منگولک هم بزنید، لایک کنار میادتون نره دیگه. مرسی. خدافظ.